Bağlasma bu şişe نبین واسه که یه کاری کسی آدم رو رفتار نجیب کنه ولی خوب خدا خدا بارون نعمت بزرگ یه خود اینجا ترسیم بچه شلت سر بچه بیو بسا شوی بعد وطن ده خود سکه چابون پرنده نبونی نامه فلایی چخیص نام بریم بریسته بچید
با وفا بود چی شد نبین Çarşamba? Atın havası bu. İçine. Yok. Yok. سلام. سلام. خوش آمدید. سلام خوبی؟ تشکر فرمایید. چند روزی شما من نیدی؟ های پرونده داشتم بیرون استان رفتم به سی پیگیریش مدتی طول کشید تا من طول کشید 3 روز نمیام موی سر زایی درسته؟ من سر زمان رفتم تا آخر تازه نیست درست خب پس چی پرونده ثبت شدی؟ بلکه مرحله اولیش انجام دادم ثبت سنام بردم ثبتش خب مرحله قانونش انجام دید عادی ولی خب طول کشید خیلی وقت طول کشید نباید حقیقتش من از اینه ای برگه نداشتم از اینش 10 میلیون بود من کار کردم این باطلاش به زورش شد خیلی طول کشید 3 میلیون از اینش نداشتم خیلی عمالی خب الان پرونده شما درسته خب راد اداریش و سیستمش هم این کرده بعد فقط این به درد ببینم باشورت ارتباط داشتی همه دیده ندیده چی دیده سی سود ساده شاید بارون مسراغه نه من نیرم که میرم ولی میرم دنبال میگرد میخوام دسترسی خم دورم داشته هم زیدتری مرحله طلاق انجام واسطه هم نفرستاش باید صحبت کنه بردارد نه باید چی حقیقتش مردم روز ما ظلم میکنه درست فقط میرم دوست دار من بجرب بارم مونه ازیاد کنی که تشون بزنه من و دسترسش خواهم خواهد زود یعنی تصویر تو 100% دستی تصمیم من 100% میخوام دوباره گرفتاری مسئله واقعا برگردم و روستا دوباره زیتون کنیم سی طرف زیان ما گفتم آقای بچه طرف در زیان میریم خیلی خشنه بعد رفتار اذیت میکنه حتی چند بار من اتاق زندانیم چه تا چند قضا هم نه دوباره من میدزی میخوام دوباره مسائل پیش بیاسیم خب مشکلی نیست ما وکالت پروندهتون رو برات بگیریم سعی کنیم که بهترین نتیجه برسیم ولی پرونده شما پرونده خاصی یکی میرزمان داره طولی کشه با صبر و طاقت داشته باشی چون نسبت پرونده ده طول بیشتر زمانی بره بعد گفتیم بعدی که سی هزینه‌شه هزینه‌ش یعنی چقدر درصده؟ الان عرفش این قانونی که همه جایشون رو امتحان بگیرن این 120 تا 150 یعنی اینقدر زیاده؟ خب الان همه بگیرن یه خریسونن نه و تنهایی تری پرس هم کنی 150 الان هزینه وکالت شه مشکلی با این موضوع نداری؟ آقای بچی پرونده میخواد از نظر خده اگر ایتریه لطفاً کنی انجامش بدیم من چند مجبور شکنم یارو تحلیل دیدم و
نه با اشتراک میام خب چون پرنده شما بعد گفتم زمانش خیلیه و خیلی زمان بره وقتی ما هم میگیره نسبت پرونده درگیریش خیلی بیشتره بعد هزینه‌ش هم حالا جای لنچ پرسید و چی در همین قیمته تازه ما بازم در فردام خیلی هم خوب پایین گفتم خیلی قیمت خیلی پایین بهت گفتم 150 مشکلی توانایی پرداختش دارید؟ توانایی پرداختش نه باید بچی شرایطم خیلی سخته لابد میه بوی کارش نیم کار شدن خب ما هم شرایط خاصمون داریم ایست دفتر داریم باید اجاره به این باید حق وکالت پرداخت کنیم یه مالیاتری باید پرداخت کنیم به این پولی که شما دیسونیم همش مارکمون نیست یه بخشش باید برسی مالیات و در راستی پرونده باید شد خب من ایشونه نارم فقط دارم کار کنم این از اینه رو پرداخت کنم خب یه کار ده شما برید تیف سفیده بزرگان روستاد و عالی تو تا هر فصلش نیازم نیستی خزانت چشیستی پرداخت از اینه نه روی سفیده روستای ما زبونه لماعت نیکره فقط با کلمه زوری ترن ای زنده این بدن زبونه تحمیل کننش نه اون بر اساس زوری رنزلو هیچ وقت ما گوش نیده یک وجه سر زندگی اگر زندگیت هم با زور بو با عطی بو با تحمل کنی نیخوام زندگی نمیخوام دوباره تجربه کنم خب حالا اشگی روی سفیده خب یه کار ده با شوهر صحبت کن بشی باش صحبت کن به توافق برست شاید با صحبت کردن دلش آروم آبی نرم آبیش هم باید و سلام باران بخواه اطلاع کسونی و یه حدی کمشت کنه هم جدا آبی نه آقای بچی میخوام دوباره به شرایط برگردم حتی چندین بار یا روز به روز خیلی نیست زندگی چندین بار یا خیلی بیش از حد من اذیت یه بار دست میشنم یه بار سر میدن میشنم چند بار زندانی چی او غذا و نیخوام دوباره نیخوام اون درد سر سین پیش بیام خواهم به زندگی خلاصم اختلافات من زندگی همیش زن شوهرت هستی میتوان زندگی هستی تن حالا چون توان مالی شنیارسی پرداخته شد بتونی با شوهرت اینطوری بسازی یا باش صحبت کنی و هم با هم کنار به چیز جدا بید یا بخواه برگردی سر زندگی خیلی بهتره نه هیچ وقت دوباره میخوام برگردم رو روز میگم خیلی زوری دو آقای بچی حتی چندین بار دور مبندزی تحمل کردم ولی میخوام اگر برگردم دوباره همونطوریه چند سال میطوری بگی 10 سال می باش ازدواج کردم هیچ عشق و محبتی باش نیرم دوباره برگردم همون حرفه همون کار انجام میده اگر این بار برگردم اونو چیه بلای سختی به سر میاره چون اونم فرار کردم خب بعد داده به نامی ازن جایی نادری بزنم الو سلام آج آقا نادری احوال شما خوبید سلامتید ارادت آقای نادری ما دفتر حضور دارم خانم جمیله که معرفی کردید الان دیمون بله امام شهرستان بعد آقای نادری خانم جمیله ما باش صحبت کردیم پرونده بعد پرداخت هزینهش مثل اینکه مشکل داره توانایی پرداختش نداره بعد شما هم آشنای رفیقی الان دقیقا مونده بسه کنم بله دفتر اتفاقا من وقت چهاران نزدیکی به
خب خیلی هم بهتر. تشریف بیاری حضوری صحبت کنیم بینیمت خیلی خوشحاله. باشه اراده ما خدمت. خدا نگهدار. آقای وکیل التماساتی کنم یه کاری کسی دوباره میخوام برگردم سر زندگی به زور ازدواج کردم خواهشتی کنم یه کاری کسی. خانم جمیله ما کمک آوردودی توان چی داشتم کمک هست شدم ولی خب باید حتما یه زینه پرداخت کنیم سرای نیا یعنی چون باید هزینه مالیات بیام هزینه اجاره بیام هزینه تبلیغات بیام هزینه دفتر بیام و این پول 6 ماهی 1% فقط جیر مویا لا خواهشتی کنم یه کاریش کنم برداری که بود بیلسیم جوری کنم. آقای ناظرین با باش صحبت کنیم بینیم اضافه رسیم نانه ولی خب باید شما سعی کنید پول به توانایی پرداخت شد بیان کنید پول جور کنید. سلام. خوبه؟ خبر؟ ارادت بدین والا. ممنون تشکر. خانم رضوانی خوبی؟ سلامتی؟ خوشین؟ چه خبر؟ خوبی؟ چی؟ قربونت برم. حال خوشی؟ سلامتی؟ قربونت برم عزیزی. چی کنی؟ سلامتی عزیزی من قربونت. چی کنیده؟ سلام قربونت شما. چی کنیده؟ سلام قربونت. چی که راجع به خانم رضوانی؟ پرونده خانم جمیله از دوستان آشناهاتون فرستیم ما هم تا جایشی داشت کمشو کردیم راهنماییشو کردیم. بعد موضوع آخر چی مونده موضوع پرداخت هزینه‌شه در جریان هم هستی ما بعد هزینه پرداخت دریافت کنیم اجاره مواضع 30,000 دفتر سی هزینه پرداخت مالیات سینه بادش پرداخت کنیم تا پرونده شروع و توانایی پرداخت چه نداره. خب درسته آریا یه مشکل مالی داره الان که شورش همش با شورش هم جدا که بعد من سر آشنایی رفاقت با سرکار خانم رضوانی سر معرفی کردم که بیاد تو مشکل چه حل کنی. حالا مشکل مالیش هم که واقعا زیر فرقه. حالا یه روستایی هم زندگی کنین که اصلا اگر سیب بگم تعجب کنی اهالی روستا شما مثلا شوهرش یه فکر چطور مغز زنگزه چیز بودی وجودیه. حالا ما انتظار که از سرکار دارم تا حدودی کمکش کنم. حالا بحث هزینهش هرچی بود حالا یه تخفیفی حاصل اوستیش که بتونه ما پرداخت داشته. آقا بابا یه پیشنهاد دارم. بله که اگر کارش هستی من روی سفیدی بزرگی بله با بزرگان اهالی فامیلت بشینی بله محلی درستش کنه خیلی بهتره. خب تو درست فرمایی اینو چه؟ درست اینه تو طلا باشم سرکله نزی میرم اینی گشتم میگه اهالی روستا گشتم خیلی جوانه چون هم که اصلا بگم چطور بگم حتی نتونستن بیان محضر اقنامه شونه محضری کنه از ترس اهالی از ترس روی سفیدشون که خدایشون ما مجبور بودیم که برن داخل طبیعت داخل جنگل درستیشون مثلا عقلشون رو بکنم و هم برسونیمشون نوشته بگم باید ببینی ایگو شنیدن که باید مانند دیدن درست باید ببینی در دران هم نیستی. خب هر پرونده یه رسیدگی داره یه رسیدگی داره بعد پرونده اطلاع خیلی طولانی تره برسش خیلی طولانی تره چون دادگاه خوش یه تایم طولانی در نظر ایجره که واقع خوشو درست کنه داره شما یعنی طلاق نه واقع یعنی طولانی تر یا زبانش وقت چه طولانی تر میکنه چه از اطلاق خوشو باید صرافا برسن بعد جرم سر خونه زندگی سمیو هزینهش خیلی بالاه یعنی نسبت به پرونده که بخوام رسیدگی کنم تایم و درگیریش خیلی بالاتره در دران هم حسی داره. بعد ما هزینه معمولی بهشون گفتیم که همه وکالت و وکیل در دادن حالا باز ما با سرکار انتظار داریم ما خدمتیم ما رو شما رو زمین میدازیم ما هزینهش هم باش صحبت کردیم
گفتیم 150 میلیون درست. چون تمام پیچیدگی همین قیمته. بله. حالا اونا هم یه چیز بیشتره ما کمتر گفتیم. درست. 150 یعنی نسبت به وکالت ده بله. خیلی چون آشنابی گفتم کمتر گفتم. آیا نداری؟ بله. خب اگر راه داره خب بله. شما باش صحبت کنید چه برای با شوهر صحبت کنید محلی توافق بزید خیلی بهتره. والا خیلی هم باش صحبت کردم. نمیده خانم اگر ببینید تا بیام با شوهرت صحبت کنم برگرده به زندگی قبلی برسه به زندگی بالاخره بچه هم بره ملی و بو شد زندگی تو میچه آقایت خود دیر میره مثل تو بی رفتارلی داشت دیر مرسی موجه و عقدش خواست کنم حتی به ایشان هم رم نچه نه او بلایش رسل موقع سنگین بار بیش از حد مرگ که تا جان زی دست میشناسه میشنم ولی بازم تحمل چه نیدرم وقتی بچه منواوی باید وقت زدابه دونو من بلایش رسل خموه منی روستا به زور ازدواج شدم بچه من صبح به زور ازدواج میکنم دوباره باید آره راست ما خیلی باید روستا گشتیم مردم شدیم واقعا که بگم از ذهنی واقعا که عقب موندگی واقعا زیاد الان اگر سرکار بینی یه کاریش بکن پرونده انتظار انتظارمون همچه پرونده بینیم که حتی به سفیران هم با مردمش نیساز بگن تعجب بکنم رفتار لذیذ بگن ولی خب بحث دم جنسی انسانیت بچه یعنی خودت چه میره تنها نیستی یه پرونده نیستی خب اگه پرونده طلاق خوش تنها بی موضوع جدا بی بچه دارن نظامت بچه چرا جدا یعنی پرونده خیلی سخت جداست الان باید سرکار انتظار دارم الان چی شبه تحقیق که من برم با چند تا از دوستان خیلی صحبت کنم یه پیلی جور کنم برای یک سرکار ما همون مردم چه چون نیتن رو به همزمین بینداریم چشم ما هر سوید ما قبولی که واقعا دیدار نداریم با هم تنها کمش اشترام کنم به شما نمیتونم نیست از اینه پرداخت کنه چون بهتر اون پرنده شب رسیدگی کنم کار دارش انجام بشه اظهارنامه برسی شوهرش که پرنده بیفته سر راحت ولی خود تمام زن الان میگم این پرنده تایمش خیلی طولانیه چون خود تنها نیست یزانت و چند حسی زمانی بره خیلی زمانی بره باید یه چی تحمل داشته بود صبر داشته بود پرونده هم خیلی سخت و دشواره چون شوهرش با یک تعارفی چی کردی واقعا سرگیده یعنی کنار میای باید حداقل نصف هزینه پیش پرداخت تا وقتی پرداش رسیدگی کنی درست این رو فکر کنم در رفت شما چون باید ما هزینه دم پرداخت خب جمیله خانم چه کنیم برای با شوهر صحبت کنیم خیلی برای پرنده طلاق آقای هم رفیق منم دنبال پرنده دنبال کارت هر جو صلاحی بینیم اگر بینیم تا برم با شوهر صحبت کنم امکان زیرا با شوهر من هیچ هر کاریش نیست اگر برای روستا شابلایی مثل خود کرد ما با آشنایی که با روستاتون دارم با حالیش دارم اگر بینید تا من برم قشنگ میشنم باش صحبت کنم برگرده سر روال قبلی سر زندگیتون اگر زندگی ها بی 10 سال طول میشه هر سال این مو میرم دعوای میاگرد میرم اونه به اون تا یه سال شاید 5 ماه 6 ماه دوباره بیان خان و آلی روستایانی به نوع زندگی نه دنیا که من ده تصمیم نهایی خودت گرایی؟ آه من برای سی تگاه من هیچ راهی نید من حاضرم که زندگی کنم سختی بچشم آماده نوجدم یعنی یه فرصت دیگه به شوهرت میدی؟ برام بتونم صحبت کنم باید؟ یه فرصت خب آریا به دنبال پرنده نمیاد چشم به تصمیم شدی؟ چشم فقط خانم زمیده هم باید دلی صحبت شدیم خب شما هم باید معاملهشون رو گرفتیم قرار کمش هم رو تو کنیم 100% تا جایش امکان داره با تو کمش کنیم هم دست داره؟ بعد باید پیش پرداخت باید نصف از اینه هر دوری آبی
پرداخت کنید. ما بتونیم پرونده رو رسیدگی کنیم چون یه مالیاتی داره پرونده تو باید پرداختش کنید. یا با چی بخوام پرداختش کنید باید حتما یه چی پرداخت کنید تا میتونم پروندهتون رو رسیدگی کنم. باش ملا هر طوری بابی نیستش با کار کردن تلاش کن به دست جوشی کنم میتونم فقط رسیدگی و پرونده من فراموش نکنم. میخوام دوباره بچم برگرد من اونه الان سی بچم من تلاش کنیم در کنار خون. خب اون پرونده تا کارش انجام میدم همه شد. فقط یه شماره حسابی می‌نویسم و بدون فقط هر چه سودتر اگر پرداختش کنیم پرونده تو زیدتر روال دارش انجام میدم. آقای علی باز انتظار دارم تحقیق سیست چشم ما حتما کفه شدیم فقط این پرداخت کنه پیش پرداخته بعد این از 100% کمشش کنیم. پیش پرداخت ولی حتما باید پرداخت کنیم چون باید مالیات افراد پرونده واریز کنیم. والا خدایش این قرعی جوانه روستا آمین که اصلا پیرم نداشته باورت نی بود که من همینطوری کار خدا ثواب کار خدا هم عقلشون که به هم برسه. درسته فرمایید. یعنی گم اوالی روستا که اصلا و نظر فکری خیلی چطور سید بگم اصلا یه فکری داره که اصلا اگر سید بگم درسته من به همین خاطر گفتم پروندهش خیلی سخته زمانی بره چون هم شوهرش هم اهالی و ریسفیدان آبادیشو سازش انگار دوست ندارن سازش برقرار کنه یا یه چی نتمون کنه. خب اینه فقط اگه حرف کنه دوست دارم با زور میتونه حل کنه. خب این برجه خدمت شما یک شماره حساب داخلش نوشته من مبلغش هم نوشته من هر چه زودتر پرداختش کنید ما پروندهتون رو زودتر رسیدیم فقط حتما باید این مبلغ پیش پرداخت تا بود. آخرش در خیلی تصمیم خود گیره که واقعا دیدار بسونی یه فرصت دیگه و شوهرت بده به تا خامونم قشنگ باهاش صحبت کنم. اولا این دوره هم گناه داره این سه زمستون اصلا جای دوری سرپناه دوری بالاخره برسی بچه بسوزه حالا یا هیچی حالا یه فرصت دیگه به تمام بتونم باهاش صحبت بکنم باز برگردین سرمونه زندگیتون و خیر خوشی زندگیتون بکنیم. حالا نظر خودته اونو من بگم چی من چندین با فرصت یادم یا رفتار اخلاقش عوض نبود حتی بیشتر میگو بازیت کردن مو الان در حسش بیشتر هم انتقام چی بیجاره بیشتره دونه میگشه من حالا یه آقای پراتوری رم روستا یا یه فیلم دیگه یاد گرفتی که حتی حس انتقامش اینه که منو بکشه اگر منو گیرو یعنی وشیا همسر ما بر در حال چون نیخوام در شان درگید مسائل بون برای روستا موشیتی تو پیش بیا یا نیفهم حالا بالاخره ما زندگی زناشویی ای چیز هیچ جلهیز بحث هیچ حالا بازم انتظار دارم یه فرصت دیگه بهش بیتامورم باش صحبت کنم عمومه روستاتون گشتون با این افراد خیلی سرکلزیم با پدر مادرشون با ریسه پیدر با کخواهشون حالا بازم انتظار دارم اگری بینی دل سی به چه بسوزه آینده خواه بالاخره این هم خواهد یه زندگی تشکیل در آینده بالاخره برم با یحیی صحبت کنم سر عقلش بیارم که بازش برگرده سر زندگیتون الان نظر خودشونه ما درکی کنم خب من میدونم چطوره اما بازم یه انتظار دارم یه فرصت دیگه بهش بید فرصت خیلی باشدم حتی چندین با خانواده خوشومن باش حرف زنه چی رفتاری اخلاق درست کو زمیدن زیاد نکو بچت زیاد نکو حتی مثلا آتنان چند روزی بزی و مقایم شیشی باش حرفی زنن یا اصلا نیفهمیست فقط دیشه خواست همه چیز بازور حل کنه ادونام بیشه ما خب من خبر دارم از زندگیتون و رفتارشون و کردارشون حالا بازم دیگه سید بگم باز من انتظار دارم یه فرصت دیگه بی که من بترم بازشان رو برگردم از زندگی قبلیتون اگر تو برای روستا ما ممکن دیگه آقا تر شک کنی
بگشات هم در زمیره بود نه ما داخل دنیا بیشتر سیت درد سری بود درست. سی فهمه چی ما کورینیم سیار گردن مو دوباره مو رفتارم و اخلاق من بیشتر اذیتی کنه الان که دبه هنر فرار کردمه حس انتقامش بیشتر الان همین دور من تری باش حرف زنی حتی سنشم کمه ولی چیزا درچی کنه باش بپرس من اصلا باوش چطوریه چه رفتاری داره دوست داره تی باوش بو یا دوست داره تی مبو التقاط مادره رو یا ته بدنه ته مادر مواد اذیتی کنه ها دوی من نداری کنه نه با عزیزم من راست میگم با تحصیلکاری نه درکته خیلی هم مشکل داره آقای آریا پیگیری فرانش عزیزم نتیجه رسیم که استفاده با ریش سفیدان و اهالی روستا نه کنسلیه مثلا سراغش نداریم خیلی بهتره چون کمش نیکنه درست با آقای محقق گفتگوشی داشتید مشخص آبی که با هم قصد کمش نداره نظر میدن کنارش این که کمکش کنیم با جدا نه پیگیری پروندهش بود در کاری نخود انجام بده ما پیگیریش کنیم کمش هم کنیم تا راه جایی که داره کمش کنیم هم خاطر خود هم خاطر بچهش حتما کارش انجام میدیم که هم به اطلاع برسه هم مزانت بچه شده دست بیاره ولی پرونده طولانیه خیلی طولی چشه چشم ها کارش انجام میدیم فقط مونده پیش پرداخت شما انجام میدیم تا اون کارا قانونشه انجام بدم آیا بقیه پیش هم ما با دوستان صحبتی کنم چند تا دوستان خیلی رسیم که بقیهش هم مقابل کنیم بیایم بدیم خدمت خیلی ممنون آقای نامی دست در نکنه اجل ما به اطمینان داشتم مرحبتیم دست چشم آقای آریا پیگیر پرنده تی بود خیلی ممنون آقای بچه حالا یه سوالی پیسیز بمسون کور ریش هونت کور نی سرکنات کور نی چی کنیم ای سرما کور ریش چند روز تلاش کردم که من شهری هونه چرایی کنم ولی به زنیش بس درد میدهش خواهد لابسونه ما نیتری هونه باشم اونجا سیمو درد سری دارد من مجبور بیرم و کوپن آورد و یه هونه که توی ساختم یعنی تا الان ای سه زمستون رای و کو مجبورم چه کنم کور زندگی بالاخره باید تلاش کنم مسیری که انتخابش کردم تیش کنم هرچند چه سختی و دشواری داره ولی اصلا یا پیگیر تنیا بی کوره چی کنی ای بچه چی خودش و خود چی کنی چرا پیگیر را بیده اپراتور سیم گو چون من روستاد چه خبره حتی فیلمری هم مثل میخوام ارائهش برم دادگاه اگر باید پروندم زده بونم چه میخوام منو بکش اگر من نگیرو شا اون یه مدرچی بون سیمو خوب واقعا حقش خود آقا پیگیر پرنده خیلی ممنون آقای بچی ممنون دست در شرایط رو در کنید پرونده تو پیش ما ایمونه در خونراسی دیدی شهر انجام بگیر دست در قربونت برم لطف کردی عزیزم دست در قربونت برم خداحافظ با جانب سلامت قربونت برم یکی تن صحبت کردیم در دنبال کارته پیگیر کارته که به خیر خوشی انجامش برسی حالا درباره او هزینه هم یه دوستانی دارم زنگ میتونی باش هماهنگی کنم که بتونیم پیلیتا پرداخت کنیم تا الان چی کنیم پول نیم تا الان دنبال تی چی کنیم پول ره کولیه سرکنهای دوری نوری حقیقت است که من مکویم بعد گفتم مکو زندگی کنم درست سخته ولی مجبورم تحمل کنم که من این راه تلاقون تا پول کشی را تو باید ممکن استوار روسی بازم خدا داری راهی که در پانه قدمی خدا خوش کمک کنی حالا هم بفهم تو قدمی بزنی با های صحبت لی حرفی بزنی خدا خوش کمک کنی خدایی که تا الان من از سر راه قرار داد ترسم تا این حد کمکت کنم بقیهش هم خوش کمک کنی خیلی ممنون دست در میکنم خب حالا چی کنی؟ پول ری خیبرک سرپناهت کنی
یا عکس لیمانه چاپی کنین خب. چاپ چرده زیر مشر خب چند تاشو خوندیون خب خارشی چردم الان در بسرال بیشتره که بیام هم مشر برم دنبالی مثلا به کیلوم بوم و ایتیل و سختی دارم بیام مشر برم واقعا عکست از چاپ که ها عکس المتاب چه عکس هم دور من خب سر در دیواری ال چسبورشون کوچی ال همه جا الان هر مجدگونی بزرگی ها نارسی مو شده اگر هرچه پیدا شده مجدگونی بده الان هر جا که عکس بزنیم بلا فاصله همه شفاره کنیم هر کی هم که عادی 30 سالی درباره تو از من پرسی بی پیشینشون زیاد نگران نبود خدا خوش که من رسونه خدا خوش که من کشونه ممنون دست در نکنم باز اما با کمک دوستان و اینا کمک کنم کمک خرج کنم درست مسیر سختی که من انتخاب کردم من ولی خداوند هم کمک میکنه امیدوارم مالا ما انتظاری که بعد دارم هم به این زندگی به این راهی که قدم می‌ری محکم استوار باشی دعاگل روستاتون همین شرایط داشتن اما روزلی که زندگی رنجیده خیلی کم آوردن میخوام به خاطر همین دوارت هم که بی محکم استوار باشی کم نیاری ما خب من کنم خرج کنیم ممنون دست در نکنم خواهشی کنیم انشالله که حلی بود خواهشی کنیم خدا خوش کمکی کنه خدا خوش کنه وقتی که من کوبیرم بعد این فکر داشتم گفتم باید میگی مسیر موفق بود نباید کم بیارم یعنی به خاطر همین دور من که آبی قوی مونم یعنی الان من کدوم زندگی کنی؟ من کویم کم دورم یه هونه که دو سختی من بودم هموره زندگی شرایط ما هم شرایط سختیه ولی مجبورم تحمل کنم خدا برخدا خدایش من نونستم اصلا واقعا با کدوم زندگی کنی؟ اهلی داری خونه شهر با همه خیلی صحبتی کردم میزاشان خیلی داره باشه صحبتی که اقلا سرخانه های سید برسی من تلاش کردم ولی ایشه هونه هم بزاره نرم بچون خیلی لاغ بسونه مشکلی بسونه میره تیاسی مدرسه داد ممنون میتونم که می مسیر که مش میکنی خدا انشالله هرچی داری مثل این مشکلات داری هرچی دست در نکنه ما داشتیم بریم رموتی ریخ و برای به امید خدا ما صحبت کنم با ممنون بجستی یه دوستان دارم صحبت کنم ممنون دست در نکنم خواهش کنم حالا هر مشکلی هرچی داشتم دوباره یام دفتر باشی ممنون دست در نکنم خواهش کنم برای به امید خدا خدا اینه بود سپالی